با درود دوستان عزیز، دازور علی هستم در پارت دوم آموزش حرفه‌ای دازینگ و به صورت عملی امروز، اون هم فقط برای ردیابی. دوستان فقط فعلا امروز آموزش ردیابی، این پارت مخصوص آموزش ردیابی هستش. این دستگاه دازینگ یک شاخش پیدا کردن معادن، پیدا کردن رگه های آب و افرادی که تو بیزینسه بالاخره زیرخاکی و این جور چیزا هستن میتونن با این دستگاه به موفقیت 100% برسن. دوستان عزیز، ما امروز اومدیم یک مکانی که باستانی هستش و چنانچه شما خودتون عزیزان اینجا مشاهده کنید، تکه های سفال همه جا پراکنده هستش و ما میخوایم الان شروع کنیم به آموزش گام به گام و حرفه‌ای ردیابی. بعد دوستان عزیز، با سابسکرایب کردن مهمتون ما را فراموش نکنید، حمایت کنید و در خدمتتون هستیم. دوستان عزیز داشته باشه، الان ما میخوایم آموزش فعل را شروع کنیم. دوستان عزیز، آنتن ها سر جاشون قرار میگیرن، آنتن دست چپ، آنتن دست راست. این هم خوراک بنده است، خوراک نقره 24 عیار. متوجه هستین دوستان؟ 24 عیار یعنی فلز باستانی هستش. ما میتونیم اینا زیر زبون یا بین دوتا لبمون قرار بدیم، ولی ما به خاطر راحتی کا این الان تو دستمونه که الان بچسبه به دستگاه برای نوع خوراک. دوستان عزیز، ما برای شروع کار جهت شمال، جهت جنوب، جهت شرق و جهت غرب رو در نظر میگیریم. یعنی ما 4 آنتن میزنیم، جهت های اصلی. الان بعد از 4 جهت، به خاطر اینکه دستگاه ردیابیمون حرفه‌ای تر باشه و نقطه‌ای از زیرش رد نشه، شمال شرق، جنوب شرق، شمال غرب و شمال شرق هم میزنیم. یعنی جهت‌های اصلی به اضافه جنوب غرب، جنوب شرق، شمال غرب، شمال شرق. الان ما رو به جنوب یه دستگاه دوستان میزنیم. شعاع 1 کیلومتر. دوستان ببینن و دقت کنن. دستا اول بغل پا تقریبا به اندازه عرض شونه باز، 60 تا رو آنتن قرار میگیره، دستگاه میاد بالا. هیچ گونه اتصالی نباید به بدن داشته باشه چون ضربان قلب تاثیر میذاره یا تنفستون. دوباره تکرار میکنن، دستا پایین، انگشتا روی پشت آنتنا قرار گرفته که حالت تعادل حفظ شه. میایم بالا. وقتی که ذهنت آماده بود و متوجه شدی، حس شیشمت بهت گفت که آماده ای، جفت 60 تا بر میداری و 1 کیلومتر را ردیابی میکنی جهت یافتن فلز فعلا نقره. دوستان عزیز، تا شعاع 1 کیلومتر به جنوب ما الان فلزی به اسم نقره نداریم. برمیگردیم جهت شمال. دوستان دوباره به همون شکل، دستا پایین، 60 تا پشتشون قرار میگیره، میایم بالا و در آمادگی کامل و بالانس جفت 60 رها میکنیم. دوستان اینجا هم تو شعاع 1 کیلومتری چیزی وجود نداره. دوستان عزیز، رو به غرب وای میسیم، دوباره همین کار. ببین دوستان، دوباره عرض میکنم، 60 تا 2 تا 60 پشت آنتنا قفل که تادرشون به هم نخوره، خود خوراک چسبیده به بدنه پایه و شروع میکنیم. لحظه ای که فهمیدید بالانسی، جفت 60 رو همزمان برمیدارید و شروع به ردیابی. ببین دوستان، اینم جهت غربم چیزی نشون نداد. الان جهت شرق رو در نظر میگیریم. باز دوستان همون حالت، 60 تا پشت، میایم بالا، نفس هم میکشیم، آماده و شروع. دوستان اینجا هم خبری نیست. خب این 4 جهت اصلی. الان میایم جهت جنوب شرقی. ما الان 1 آنتن دوباره باید رو به جنوب شرقی بزنیم. دوباره حرکت قبلیه، این بار رو به جنوب شرقی.
چون ما شمال جنوب غرب شرق الان جنوب شرقی هستش دوستان، چیزی مشاهده نمی کنیم. دوستان جنوب غربی بازم چیزی نیست. شمال غربی دوستان چیزی نیست. شمال شرقی دوستان منطقه باستانی هستش. الان اگه دقت کرده باشین یه نقطه اینجا به ما داده. ما با توجه به دهنه آنتنامون، اگر دهنه آنتن ببین الان نشون دهنده است که ما نزدیک این منطقه به صورت تصادفی اومدیم اینجا، زمین بکری هم هستش. با توجه به دهنه نزدیک بودن دهنه آنتن ما میفهمیم که تو 3-4 متری کار باید باشیم. چنانچه دوستان دهنه کار ببین الان بس آموزشه، چنانچه دستگاهتون رو قفل کرد با ارتفاع دهنه آنتن اینقدر باشه و رو به اینطور وایساد، شما بدونید تو کمتر از حداقل 700-800 متری لغت 1 کیلومتری کار هستید. وقتی این باشه شما بین 500 متر به پایین، وقتی حالت اینطور باشه زیر 200 متر، وقتی اینطور باشه 100 متر، وقتی بیاد جمع بشه شما دیگه بین از 20 متر پایینتر نزدیک به نقطه هست. اینو فراموش نکنید. با آموزش فوق حرفه شما حتی میتونید با ابعادی که دوتا آنتن از هم میگیرن حین ردیابی شما میتونید نقطه مورد نظر رو حدس بزنید که در چند متریتون هدفتون خوابیده است. ببین دوستان الان ما یه بار دیگه شمال که داریم میزنیم چیزی نشون نمیده، ولی به محض اینکه تاب میخوریم شمال شرقی دوستان ببینید دستگاه چه کنشی داره. الان من حرکت میکنم آروم، هم میتونیم حرکت کنیم دوستان، هم میتونیم حرکت کنیم. ببین دوستان اینجا دستگاه ما قفل کامل کرده. اینا هم بازم آموزش میدیم. این پارت 2 که داریم خدمتتون آموزش میدیم. ما الان یک نقطه، یه جایی که ضربه در اولمون شروع شد یک سنگ قرار میدیم دوستان. این سنگ اوله اگه دقت کرده باشین این قفل میشه، یعنی دیوار بیرونی کاره. ما همینطور که حرکت میکنیم به وسط کار که رسیدیم دستگاه قفل میشه. همینطور که جلو بریم دستگاه میخواد شروع به باز کردن، یعنی شما دارین رد میکنین مسیر رو، یعنی دارین اون منطقه هدف رو رد برمیگردین آروم دوباره یه نشونه میذارین. یا اگر ما ازش رد شدیم دوستان ببینین دستگاه برمیگرده میگه آقا شما چیزی ولش کردین، هر هدفی هست پشت سرتون. الان ما نزدیک 10 سانت 20 سانت از هدف رد شدیم دستگاه میگه رد کردین. برمیگردیم دوباره دوستان ببینید ما یه علامت هم اینجا میذاریم. اون علامت غربمون بود، این علامت شرقه. یه علامت شمال میزنید. ببین دوستان ما میایم اینجا دوباره جا قفل میشه، 2 تا سنگ اینجا میذاریم. الان محیط کار داره به دست ما میاد و تنها نقطه‌ای که مونده نقطه جنوب هم هست که میزنیم و دوستان اینجا هستش. ما دوباره 2 تا سنگ اینجا میذاریم. اگر دوستان دقت کرده باشن ما بخوایم طول اینا را حالا با یه تو ذهنتون با ماژیک اینا را به هم بکشیم این مثل یک مستطیلی در میاد. یعنی این ضلع ما ببریم اونجا، این 4 قسمت رو به هم وصلش کنیم. ببین دوستان ما یه خط میکشیم میاد تا اینجا، اینم میاد اینجا، این یک، این میاد اینجا، میاد دوباره اینجا، این 2 میاد جلو تا اینجا و اینجا و اینجا. این یک مستطیله. یعنی میشه گفت طول کار 2 متره، عرض کار 1 متره. این نقطه زنیه، اینو بهش میگن ردیابی. علاوه بر بحث ردیابی وقتی ما در مرکز هدف قرار میگیریم، در مرکز هدف دوستان باید آنتن ها کامل قفل کامل بشن و ما میتونیم دوباره دیوار رو حدس بزنیم، دیوار بیرونی کارو. ما الان این دیوار بیرونی، ما اگه دستگاهمون رو به یکیش رو سطح دیوار باشه
دستگاه چپ میاد کمکش، دست راست نشون میده که دهن بیرونی کار دیوار اینجاست. یا به این صورت اگه دست چپ ما روی دیوار باشه دستگاه میاد سراغش و کمک میکنه، میگه این حریم شماست. حریم هم شما میتونین با دستگاه ها بزنید. دوستان این حالا خواست خدا بود، به چه طریقی ما آمدیم اینجا این منطقه باستانی اینا زدیم. دوستان بعد بحث چی مطرح میشه؟ ما الان میخوایم به نقطمون امیدوار باشیم. 3 متر، 1 متر، 2 متر، 3 متر از هدفمون دور میشیم، تک آنتن راست تا میگیریم به مرکزیت مثل پرگار، اونجا مرکز پرگاره، ما اینجا با تک آنتن شروع میکنیم رو به هدفمون چرخیدن. اگه دقت کرده باشین من تو 3 متری که دارم راه میرم و دور هدفمون میگردم آنتن کلن قفله، یعنی من به هر طریقی باید برگردم رو جای اولم. اگه دقت کرده باشین من 3 متر از نقطم فاصله دارم، برمیگردم ولی دستگاه همچنان داره دور خودش محیط رو بهم نشون میده. دوستان میایم وسط کار، این نقطه شمالی کاره، این جنوبه، این شرق کارمونه، این غرب کار، این شمال، این جنوب. اینجا هم مرکز کارمونه. دوستان میبینن دقیق، دوستان مشاهده میکنن. دوستان عزیز الان که ما وسط چیز هستیم، این بحث ردیابی بود، بحث نقطه زنی پیش میاد که چطور ما میفهمیم تو چه عمقی الان فلز مورد نظرمون که نقره هست، چون نقره 24 عیار تو دست منه الان اینجا وجود. دوستان به 2 طریق ما میتونیم عمق حساب کنیم. یک راه خدمت شما عرض کنم طول عرض جمع میکنیم، تقسیم بر 2 میکنیم، ولی روش بسیار علمی تر اینه که تو مرکز هدف که قرار گرفتیم، این مرکز هدف من، تو مرکز هدف که قرار گرفتیم آنتنا رو به سینه چسبیدن، یعنی کامل باید به هم بیام. چون من وقتی میرم رو لبه کار، وقتی بیام رو لبه کار میگه شما رو دیوارید. ببینید دوستان من الان از ابتدای کارم اینجا شروع میشه اینجا دیوار میخواد رد شه، میگه برگرد، من میدونم فاصله کارم چقدره، از حریم کارم بیرون نمیزنم. من وسط نقطه یک نقطه زنی دقیق میکنم. نقطه زنی دقیق ما متعلق به افراد فوق حرفه‌ایه که این کارا تو مراحل بسیار زیادی یاد گرفته باشن. دوستان بازم تاکید میکنم نقطه زنی شوخی نیست، نقطه زنی نیاز به ممارست و تمرین خیلی شدیدی داره. شما شاید بتونید 1 کیلومتر اطراف شعاع تو 5 دقیقه ردیابی کنید، ولی نقطه زدن که شما دقیقاً بزنید رو آبید یا رو زیرخاکی هستین یا معدن، حالا طلا هست، چی هست، نقره هست، سولفات استرانسیوم و معادن گرون قیمت، اینا رو هم میتونید تشخیص. ولی نقطه زنی کار هر کسی نیست. ما الان نقطه زنی ها یک اشاره میکنم تا تو پارت بعد که مفصل بهش بپردازیم. من الان یک اشاره، هدف ما فعلا ردیابی بود، شمال، جنوب، شرق، غرب، جنوب شرقی، جنوب غربی، شمال غربی، شمال شرقی. ما 5 جهت رو زدیم و الان این نقطه اینجا پیدا کردیم. دوستان این کار خود اگه دقتا کرده باشین اینجا اصلا شکسته، مثل اینکه یه ساختمونی باشه یا هر چیز بنای باستانی هست سقفش ریزش کرده چون تپه مشخصه. من الان یه اشاره کوچیک میکنم خدمت شما. من وسط مرکز کار، این یک ضلع شمالی کارمون، ضلع جنوبی، ضلع غرب، ضلع شرق، من وسط 4 جهت وامیستم، یه آنتن میزنه، آنتن قفل کرده وسط سینه های بندی. یعنی دوباره دوستان ببین دستگاه قفل میشه رو قفسه سینه، آنتن دست چپ روی مرکز هدفمون، آنتن دست راست بالا، به ازای هر دور خلاف عقربه ساعت 1.5 متر حساب میشه. حالا یا منفی 10 سانت خطای بالا یا پایین.
به ازای بازم تاکید میکنم به ازای هر دور خلاف عقرب ساعت 1 متر. دست چپم روی نقطه مشخصه که الان گذاشتم جای وسط نقطه که قفل کرده، دست راستم بالا به ازای هر دور 1.5 متر. دوستان نگاه کنید، این 1.5 متر دوستان، اینم 75 سانت، 2 متر و 20 سانت اینجا عمق داره. حالا 2 متر 20 سانت یا منفی 10 سانت بالاتره 2 متر 35 سانت، یا تو 2 متری 2 متر 10 سانت 15 سانت شما به شیء مورد نظرتون میرسید. دوستان امیدوارم تا اینجای کار حدوداً آشنایی پیدا کرده باشید تا پارت های بعدی. و بعد از اینکه سابسکرایب کردید و حمایت کامل زنگوله را زدین و یک لایک هم برای ما فرستادین با انگشت مبارکتون، به صورت فوق تخصصی کاری میکنم که در کمترین زمان به چیزی که درون ذهنتون دست پیدا کنید. این ابتدای کارمونه. سپاس، متشکرم.